دوستان عزیزم، درود و مهر. امیدوارم حال دلتون عالی باشه. امروز اومدم با آموزش کشک کدو که یه غذای فوق‌العاده خوشمزه کرمانیه، بخصوص برای کسایی که حساسیت به بادمجون دارن یا گوشت و مرغ رو دوست ندارن و عاشق غذای گیاهی هم هستن. این غذا به شدت پیشنهاد میشه. مواد لازم: 3 عدد پیاز، نعناع خشک 3 قاشق غذاخوری، گردوی خورد شده به مقدار لازم و ادویه شامل نمک، زردچوبه، پودر گشنیز و ادویه کاری که از هر کدام 1 قاشق چایخوری، فقط فلفل قرمز 1 قاشق مرباخوریه. و همچنین من پیاز چیپسی بر تزیین روش استفاده کردم که آموزشش رو تو قسمت آشرشته گذاشتم، میتونید اونجا ببینید. و همچنین نیاز داریم به 5 عدد کدو که کدوها رو پوستشو میگیریم و بعد از اون سرخشون میکنیم که میتونید داخل سرخ کنه بدون روغن هم این کار رو انجام بدید. حالا من روغن ریختم و بعد کدوها رو بهش اضافه کردم و نیازی نیست که کدوهاتون رو خیلی سرخ کنین، همین که کمی رنگش عوض شد کافیه. و حالا تا کدوهای من سرخ بشن، من داخل تابه دیگه‌ای 1 قاشق غذاخوری کره ریختم که شما میتونید 1 قاشق غذاخوری روغن کنجد یا روغن مایع بریزید، فرقی نمیکنه. و حالا پیازهایی که نگینی ریز کرده بودم و بهش اضافه کردم و میذارم پیازام کمی نرم بشن و 1 کوچولو هم سرخ بشن. و حالا ادویه ها رو بهش اضافه میکنم و این غذا نیازی نیست که پیازتون زیاد سرخ بشه و هم میزنم تا عطر ادویه هام کاملا آزاد بشن. و حالا گردوی خورد شده رو بهش اضافه میکنم و هم میزنم تا کاملا تفت بخوره و با شعله کم این کار رو انجام بدید. و بعد از اینکه کاملا تفت خورد، حالا کدوهایی که سرخ کرده بودیم و بهش اضافه میکنیم و نصف لیوان آب بهش اضافه میکنیم و میذاریم که به مدت 15 دقیقه کدوهای ما حالت یک کمی نرم و پخته بشن. حالا من سرشو میذارم و تا 15 دقیقه بعد از 15 دقیقه
و اینم از نتیجه کار. مرسی که مثل همیشه تا آخر این ویدیو همراه من بودی. تا یه خوشمزه دیگه، بدرود.